چطوری یه میکس و مستر رو شروع میکنم؟ اول یه پروژه باز میکنم، بعدش ایمپورت میکنم فایلای صوتی و بعد از آدیو پول میگیرم میکشم اینجا فایلا رو different tracks. حالا ما یه پروژه آشفته داریم که نیاز داره تفکیک بشه. من بیس رو معمولا بالا نگه میدارم و درامز و بعدش پیانو، گیتار، هرچی، بعد فضا سازی و اینا و در نهایت هم وکال. بیس قرمز، درامز و همه رو آبی تیره یا بنفش میذارم، اگه اسمش اشتباه گفتم نخندین. بعدش گیتار داریم، اینجا دست خودمون کدوم انتخاب کنیم. داینامیک هم داره، کاندنسر هم داره. حالا یه موضوع مهم دیگه که میاد وسط گین استیجه که لازم به ذکر بگم زیادی بزرگش میکنه این قضیه رو، اینقدرم پیچیده نیست و گره خورده به پروسه‌های میکس. خلاصش اینه که تو هر سبکی یا تو هر موزیکی چقدر میخوایم هر متریال صوتی بلند یا آروم شنیده بشه و این تعیین کننده کوالیتی کلی گین استیجه. خب من درامزو باس میکنم که همه تو یه گروه باشن. یه مقدار از تغییرات گین رو توی آدیو کلیپ اعمال میکنم. یه مقدار پن به راست، یه مقدار پن به چپ. توی همین مراحل اولیه که مربوط به ادیته من یه مقدار از نواحی مزاحم رو حذف میکنم. این صدای هانکی واقعا ضد حاله. همینطور که میشنوین و میشنوم صداهای گیتار کمن. و گیتار خیلی کثیفه. در نظر داشته باشیم بوستایی که انجام میدیم در نهایت منجر به اختلال فرکانسی میشه. پس من در گیتار الکتریکی ناحیه رو بوست کردم که بیاد بالا، در گیتار بیس یه ناحیه دیگه. یکی از مهمترین میکروفون گذاری هم صدای رومه. پس این دوتا رو میارم کنار هم. یکی فلوره، یکی رومه که جفتش هم مرتبط به هم. اینا همون میکروفون گذاری هستن که باعث میشن درام ما بزرگ شنیده بشه. وکال هم همیشه یه مقدار باید بلند باشه، به خصوص وقتی که داریم با وکال فورگراند کار میکنیم نه بکگراند. یکی از اولویت‌های میکس برای من اینه که متریال صوتی تو کدوم دسته هستن، فورگراندن یا بکگراند. پس پروسه اینا با هم فرق میکنه، باز کردنشون هم فرق میکنه. وکالم یه رنگ متمایز میذارم.
گیتار الکتریک بره بشه یه چیز توی مایه ها. خیلی صلح‌آمیزه، بد نیست. و الان پروژه ما آماده میکسه. الان مشخصه که چی نیاز داریم، کدوم متریال صوتی رو میخوایم پردازش کنیم. یه عده هستن که من میوت کردم چون فعلا تصمیم گیری واسه شون زوده و معلوم نیست که اصلا تو پروژه را بدم اونا رو یا نه، بیارم یا نه. و یکی از موضوعات مهم هم اینه که چقدر روم داریم. روم ما الان خوبه و میتونیم شروع کنیم واسه یه میکس. این تقریبا استارت زدن منه، ولی خب تو پروژه های بزرگتر پروسه های بیشتری رو طی میکنم تا برسم به استارت میکس. این پروسه گین استیج هستش که یه مقدار پنینگ انجام دادم، ادیت انجام دادم و اینا همشون باید قبل از میکس انجام بشه، چون حین میکس باعث آشفتگیه و در نهایت میکس خوبی از آب در نمیاد.